سرخط خبرها. یک پژوهش تاجیکستان را آسیب‌پذیرترین کشوری منطقه در برابر تهدیدهای تروریستی خوانده است. از ساکنان دوشنبه خواستند از تاکسی‌های 10 سومانه استفاده نبرند و عروس 19 ساله گم شده از یاوان را پیدا کردند. سلام بینندگان عزیز، آخرین خبرهای تاجیکستان و بیرون از آن را در برنامه نوید تقدیمتان میکنیم. امروز 2 اپریل سال 2026 است. تاجیکستان که در همسایگی افغانستان قرار دارد، آسیب‌پذیرترین کشور در برابر تهدیدهای تروریستی در آسیای مرکزی بوده است. خطر تروریسم در این کشور در سال 2026 معتدل ارزیابی شده است. این خلاصه پژوهشگاه اقتصاد و صلح است که هر سال شاخص تهدیدهای تروریستی را در سراسر جهان نشر می‌کند. بنا به گزارش نوی این پژوهشگاه، موقع تاجیکستان در مقایسه با سال گذشته بدتر شده است. در رده‌بندی تهدیدهای تروریستی امسال کشور در موقع 41م جای گرفته است. سال گذشته در زینه 70م قرار داشت و این نشان دهنده به معنای خیلی کم بودن تهدیدها بود. مؤلفان گزارش میگویند هرچند وضعیت در تاجیکستان در مقایسه با منطقه‌های جنگ زده جهان با ثبات باقی میماند، اما خطرها همچنان زیادند. ازبکستان در این رده‌بندی در زینه 96م جایگیر شده، تهدیدهای امنیتی در این و کشورهای دیگری منطقه خیلی کم بوده است. در مجموع در شاخص جهانی تروریسم در سال 2026 گفته شده است که سطح تهدیدها در جهان رو به کاهش است و شماره حمله‌های تروریستی در مقایسه با سال گذشته 22% و تعداد قربانیان آن 28% کم شده است. با این وجود در کشورهای غرب افزایش فعالیت گروه‌های افراطی به مشاهده می‌رسد و کارشناسان هشدار می‌دهند که در پس منظر مناقشه‌های نوی جهانی احتمال دارد آینده نزدیک تهدیدهای تروریستی دوباره زیاد شوند. دادستان حربی گارنیزون خوروغ نسبت عوضمت قادیرов افسر وزارت کارهای داخلی تاجیکستان با اتهام قتل یک ساکن ناحیه ونج پرونده جنایی باز کرده است. ماجرا نیمه 2 ماه مارس گویا بر سر رابطه افسر وزارت کارهای داخلی با یک دختر مکتبخوان که خویش جوانی کشته شده است سر زده است. یک منبع نزدیک به تفتیشات روز 1 اپریل گفت تحقیق کشتار سلامتشاه غالچایف 34 ساله از طرف افسر وزارت کارهای داخلی به طور مخفی ادامه دارد و افزود که در حال حاضر سبب اصلی با خود داشتن سلاح آتشفشان از سوی افسر پلیس سنجیده می شود. نیمت غالچایف برادر سلامتشاه غالچایف روز 1 اپریل به آزادی گفت از جزئیات پرونده خبر ندارند. به گفته وی حالا مفتشان تلاش دارند معین کنند که افسر پلیس با کی رابطه داشته است، دختر مکتبخوان و یا مادر او. در حالی که مقامات تفصیلات نمیدهند، یک منبع باوربخش رادیوی آزادی گفت ماجرا گویا بر سر رابطه افسر با یک دختر مکتبخوان که خویش جوانی کشته شده است سر زده است. در حال حاضر موقع افسر و نزدیکانش به قضیه معلوم نیست. مقامات در دوشنبه از ساکنان خواستند که از تاکسی‌های معروف به 10 سومانه استفاده نبرند و رو به تاکسی‌های رسمی یعنی جوره تاکسی بیارند. دوشنبه نقلیات خدمات رسان کارخانه تابع حکومت شهر روز 1 اپریل در مراجعت از ساکنان پایتخت خواسته است که هنگام ضرورت تنها از تاکسی‌های رقم دولتی تگ رنگشان سبز و رقم قید ایلاوگی تگ رنگش زرد استفاده برند. به گفته این نهاد رانندگان این نوع نقلیات پیوسته از معاینه تکنیکی گذشته از لحاظ بخطری به طلبات جواب گویند. در این نوع تاکسی‌ها به تاکید مقامات کامراهای مشاهده‌ای نصب شده روند خدمت رسانی نظارت می شود. تاکسی‌های 10 سومانه که شمارشان در شهر نسبت به سالهای پیش کم شده است، در دوشنبه وابسته به مسافه حرکت از مسافران 10 سومانی راهگیری می‌گیرند و اکثر ساکنان در راه‌های سیرماشین پایتخت برای رفع به گوشه‌های دورتر شهر از همین نوع تاکسی‌ها استفاده می‌برند. تاکسی‌های با نام جوره که حالا مقامات از ساکنان خواستند بیشتر از آن استفاده برند وابسته به مسافه حرکت و برای انتظاری از جمله در تنبشوی‌ها از مسافران پول می‌گیرند و این نه به جیب همه موافق است. شکایت از کار این مسافرکش‌ها هم در شهر کم نیست. در همین حال پلیس دوشنبه از مجازات 7 راننده تاکسی خبر داده است که به اطلاع این نهاد غیر قانونی به مسافرکشی مشغول بودند. وکیلان پارلمان قرقیزستان ضمن یک سفر خود به روسیه به طور آزمایشی در سنجش یا امتحان زبان روسی که از کودکان مهاجران برای قبول به مکتب گرفته می شود شرکت نموده آن را دشوار خواندند. نماینده ژگور کوکنش یا پارلمان قرقیزستان از وکیل دومای روسیه خواست در این مسئله چاره اندیشی کند. مارلن مامتالیف وکیل قرقیز گفت تجربه نشان می‌دهد که حالت‌های از سنجش نگذشتن کودکان مهاجران بیشتر نه به دانستن زبان روسی بلکه به عامل‌های روانی وابسته است.
وکیل قرغیز پیشنهاد کرده است که حداقل برای کودکان تا صنف 5 این امتحان بکار کرده شود. روسیه از ماه اپریل سال گذشته قاعده‌های قبول فرزندان مهاجران را به مکتب دیگر کرد و حالا این گروه کودکان تنها بعد گذشتن از امتحان زبان روسی و سنجش سندهای اقامتشان حق تحصیل دارند. مقامات این کشور گفتند بیش از 87% فرزندان مهاجران نتوانستند به مکتب‌های روسیه داخل شوند. چند پیش وزیر معارف تاجیکستان هم گفت در یک سال اخیر بیش از 9000 کودک تاجیکی از مکتب‌های روسیه رانده شدند و تاجیکستان برگشتند. در ضمن در پسمنظر مشکل شدن کار و زندگی مهاجران و آزار و اذیت آنها در روسیه، نگرانی خانواده‌های آنها هم در تاجیکستان بیشتر شده است. پیوندان مهاجران در یک دهات ختلان میگویند از شرایط مهاجران آگاهند و برای آنها پیوسته دعا و تمنای کار و زندگی خوب را میکنند. مهاجرت مهنتی گفتنیم که خیلی سوق سلامت کار کنن، صبر کنن، سوق سلامت با بالای خانهشون با وطن خودشون برگردن. بچم چند سال اقتصادان گذاشت در روسیه بچم چند سال بچم برادن روسیه کام میکن عذاب میکن مجبورشان بچه‌های ما با وطن برگردن یا بسیارترش با همه عذاب زیاد نگاه نکرده برای گذراندن روزی عائله‌شان کار میکنن در مهاجرت. تمنای من آن است که عذاب است در وطن مردم هستند، سرانو صبر میکنن، ظلم میکنن. برای همین من خواهش میکنم که سوق سلامت به همین وطن خودشون برگردن. دو پسر دیگه در مهاجرت در فدراسیون روسیه کار میکنن. خیلی میکنن شکایت که پدرجان کار وزوینه سنگین روز گذراندن در هر یک جا غم میکن یکی با هم میگن ما طاقت میکنیم علاکی کار کنیم. اکنون های مشکلی اونها هم میدونم همه که زنگ میزد و خیل با همین راستی گپ زنگ میزدم که بچم روزود بگم میشه سهرود بگم میشه خمیگه خونه بیاد در همینجا فعالیت کن بس اینجا با اینجا از او کشیدن و زدن و چی جایی که زنه که دخترها ولی رفتیستین دیپارتاسیا کشیدستین یعنی با وطن بر میگردن مهلت میگردن وطن که وطنی مردم هسته هر خیل سبب رو چی میکنن سبب های نوچیزه بحالا میکنن هم وطن رو کلش مبلغی نوچیز یک کلش خیلی برای مبلغی اندک با وطن به خونه بر میگردن. خیلی کن شمیر گفتنی هستم که وطنی مردم های عذاب های در وجود دیپارتاسیون وطن به هر بانو به هر گونه سبب و بچه را دیپارتاسیون میکنن. ای آمین. خدا دعا را نزدیک کنه، مرادا را حاصل کنه، هر مراد داد در غریبی خدا مرادشان بتیه. خدا پروردگار هرگز خارشان نکنه به مراد و مقصدشان برسن. ساق سلامت رفتین، ساق سلامت با وقت خوش به عمر درازی به برکت. خدا اکبر. و نزدیکان عروس 19 ساله‌ای که در یوان از خانه شوهر برآمده بی‌درک شده بود او را یافتند. به گفته یکی از پیوندانش صبرینه دولتزاده را از باختر پیدا کرده به خانه آوردند. وی آنجا در یک خانه با دختران زندگی می‌کرده است. جزئیات دیگر معلوم نیست. با سوال نزدیکان که چرا این کارو کرده است، صبرینه از برادر شوهرش شکایت کرده گفته است او را اذیت می‌داد. نزدیکان شوهر صبرینه در یک صحبت با آزادی ادعای جانبی عروس را رد کردند. رادیوی آزادی روز 31 مارس از ناپدید شدن صبرینه دولتزاده خبر داده بود. پیوندانش گفته بودند 20 روز باز او را جستجو دارند و به نقل آنها او در پی یک ماجرای عائلوی از خانه شوهر بی‌درک شده بود. از این پیش در یک صحبت تلفنی با مادرش از برادر شوهرش شکایت کرده بوده است. اما رحمت الله خالف شوهر عروس ناپدید شده به آزادی گفت وقتی آنها از صحبت تلفنی او با مرد دیگری آگاه شدند عروس از خانه برآمده رفت. والدان نوعروس این را تهمت خواندند. حالا بخش یک روز در تاریخ را می‌بینیم که از مهمترین
مهمترین تحولات تاریخی برای امروز 2 اپریل خبر می‌دهد. 2 اپریل به شرف زادروز هانس کریستیان اندرسن افسانه‌نویس معروف جهانی روز بین‌المللی کتاب کودکان اید کرده می شود. در تاجیکستان که بیش از نصف اهالی تا 18 ساله است، کمبود ادبیات بچگانه به زبان تاجیکی و نبود کتاب‌های زمانوی از مشکلات جدی سال‌های استقلالیت دانسته می شود. یک مشکل جدی را در کمبود صفی نویسنده‌های چنین ادبیات هم می‌دانند. 2 اپریل سال 1935 را چون سنه افتتاح نخستین سیرک تاجیک در دوره شوروی مینامند. هرچند مردم قلمرو آسیای مرکزی با هنر گروه‌های خلقی دارباز و مسخره‌بازان و کرنه سرنای نوازان خیابانی از قدیم آشنا میباشد. بینای امروزه سیرک دولتی تاجیکستان آخر سال 1977 به کار شروع کرد و امروز هم از مؤسسه مهم نمایش و تشکل سیرک ملی تاجیک به شمار می‌رود. از 2 اپریل سال 2008 با یک قرار مجمع کل سازمان ملل متحد در سراسر جهان چون روز آگاهی از در خودماندگی یا اوتیسم برپا می شود. در خودماندگی یا اوتیسم خلل در رشد مغزی سر است که در شکل کمبود همگرایی اجتماعی و معاشرت ifade می شود. در تاجیکستان کمتر از 300 نفری تا 18 ساله گرفتاری در خودماندگی یا اوتیسم به سر می برد. و در پایان برنامه نظری میاندازیم به قرب اسعار. $100 آمریکایی امروز به 952-955 سومانی برابر شده است. 1000 روبل روسی 118 سومانی ارزش دارد. قرب رسمی بانک ملی تاجیکستان کمی فرق میکند و برای امروز چنین تعیین شده است. شما برنامه نویدی بامدادی را تماشا کردید. نظر و پیشنهادهایتان را زیر این برنامه به ما نویسید. تا فردا در همین وقت و ساعت خیر. خدا نگهدار.